اگه عکس رو را گرفته باشیم یا خامش رو داشته باشیم، تو پنجره کامرا را تو ستون HSL Adjustments ما لومینانس رو داریم که میتونیم با استفاده از هر کدوم از دستگیره های هر رنگ لومینانس اون رنگ رو تغییر بدیم. اگه خام عکس رو نداشتیم، بعد از باز کردنش تو فضای کار اصلی فتوشاپ از فیلترها کامرا را فیلتر رو باز میکنیم و مثل همون روش اول کار رو انجام میدیم. این فیلتر در واقع کارهای کامرا رو شبیه سازی میکنه. اما روش سوم، از Adjasment Layers لایه بلک اند وایت رو انتخاب میکنیم. حالا بلندینگ مود لایه بلک اند وایت رو میذاریم روی لومینوسیتی. حالا میبینیم که کشیدن دستگیره ها به هر سمتی داره لومینانس رنگ های لایه پایینی رو تغییر میده.